بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امروز لکچر اول از چینل مزار آیتی ما با شما مخاطب هستم. اسم ما صدام حسین است، یکی از استاد پاهنتون هستم. بخش آیتی فیلد ما است و در بخش آیتی که هستم ما در بخش مختلف کار میکنم و امروز با شما لکچر اول یعنی ویدیو اول که مربوط به ethical هکینگ می باشم با شما شریک میکنم. آهسته آهسته وقتی که ما پیش می روم با شما مختلف کارهای عملی و تیوری که مربوط به ethical هکینگ هست با شما شریک می سازم. امروز فقط هدف ما این است که شما درباره ethical هکینگ یاد بگیرین و بفهمین. کسی که میخواد ethical هکر شود باید یاد داشته باشه که خود ethical هکینگ چی هسته، با چند انواع هسته. این موضوعات باید شما یاد داشته باشین. این موضوعات ما در اسلاید ذکر نمی کنم. چیزی که ما با شما ذکر میکنم و در لکچر آینده ما او را خود ما کار میکنم، هم عملی و هم تیوریش کار میکنم. او ای هسته. اول شما یک penetration testing box کریت میکنید. setting up a penetration testing box به معنی ای است که شما یک ورچوال ماشین دانلود میکنین و ورچوال ماشین را که دانلود کردین در داخل ورچوال ماشین شما یک ویندوز داشته باشین و یک لینکس داشته باشین. ای به خاطر ای را ما شما penetration testing box میگیم. درست است. دوم کاری که شما میکنین هاردویر با شما کار است. اولین چیزی که شما نیاز دارین یک کامپیوتر خوب شما کار دارین، یک کامپیوتر که خوب باشه که هاردویرش بالا باشه. هاردویرش بالا به معنی است که جنریشنش بالا باشه، کور 5 کور 7 کور 9 کورش بالا باشه، ریم بالا داشته باشه، ورچوال ماشین سپورت کرده بتانه. این موضوعات باید کامپیوتر شما داشته باشه. رمی که ما شما کار دارین اتلیست رمی که شما نیاز دارین به مختلف کارهایی که انجام بتین. ریم اینجا ما ذکر کردیم 8 جی بی. شخصا خود ما 6 جی بی ریم دارم و او هم تقریبا به ما کافی هسته. ما مشکل ندارم و تقریبا 500 جی بی هارد دیسک شما کار دارین که اینجا ما باید هایلایت کنم. این هارد دیسک شما نیاز دارین. 8 جی بی شما ریم کار دارین. کور 7 باشه، کور 5 هم میشه، اما بعضی وقت کارا یک ذره ثقیل تر می شود، یک ذره مشکل تر می شود. در صورت باز ما شما مجبور هستیم که از کور 7 استفاده بکنین. فعلا کامپیوتر شما کور 5 کور 3 هم باشه، کارایی که ما پیش داریم کور 5 هم مشکلی نداره. ویم ورک استیشن شما نیاز دارین. این مختلف ورچوال ماشینز است که شما کار دارین باید اینستال بکنین. ورچوال باکس باشه، فیوژن باشه، ورچوال ماشین پلیر باشه یا ورچوال باکس باشه، هر کدامش که باشه فرق نمیکنه. ایره ما شما نیاز داریم. اکسترنال یو اس بی وایرلس کارت شما کار دارین و فعلا که ما استفاده میکنیم او واسطه الفا انمی ورژنش است، ایره ما استفاده میکنیم. و یکی دیگه هم پیش ما که است external USB wireless card که ما استفاده میکنیم و هم یک وای فای ما گفته میتونیم ادپتر ما هم استفاده میکنیم. به خاطر هکینگ شما هم اگر داشته باشین بسیار خوب میشود. دوم چیزا مختلف بوکس که مربوط به penetration testing می باشه شما باید یک کما که بخوانین موضوعات اساسیشه. جی پی یو کارد فار پاسورد کرکینگ. اگر میخوای که پاسورد کرکینگ شما انجام بدین دو صورت شما نیاز دارین به جی پی یو کارد. خود جی پی یو کارد چی هست شما سرچ کنین که جی پی یو کارد چی هست و به خاطر چی استفاده میشه. سم سیریز بعضی سیریز شما کار دارین یا فلش درایو شما کار دارین به خاطر سوشال انجینیرینگ. خود سوشال انجینیرینگ چی هست پیش میریم بخیر ما شما باز میفهمیم. دراپ باکس شما نیاز دارین و ای بوده هاردویر ریکوایرمنت که با شما شریک ساخته. حالا میریم طرف کامرشل سافتویر که کدام کامرشل سافتویر شما کار دارین به خاطر کدام سکنر شما کار دارین، کدام اپلیکیشن سکنر شما کار دارین، کدام vulnerability سکنر شما کار دارین. مختلف
کدام کرک سافتور شما کار داره که مختلف سافتور را کرک بکنین. بعد سافتور را براتون ما امیالی معرفی میکنم. چیزی که بسیار مهم است به خاطر vulnerability scanning او هست نکسپوز یا نسز vulnerability scanner است که شما نیاز دارین باید داشته باشین یا دانلود بکنین اینجا. حالا شاید بیشتر شما نمیفهمه که vulnerability scanning چی رو میگه. پیش میریم بخیر این موضوعاتی که سر میخوره به شما کم کم معرفی کرده میرم و عملی کار بردن هم میکنیم. خب یا شما نسز داشته باشین و یا شما نکسپوز داشته باشین، یکیش که باشه فرق نمیکنه، هر دویش vulnerability scanner است و بسیار تقریبا فعلا در تاپ است. خب به خاطر وب اپلیکیشن سکانینگ و به خاطر مانوال وب اپ تستینگ که است شما نیاز دارین به برب سوت کار دارین. شما برب سوت شما باید دانلود بکنین. از کجا دانلود میشه؟ شما مستقیم وقتی که نوشته کنین که دانلود برب سوت گوگل که است ایمیل برای و برب سوت شما نیاز دارین که داشته باشین. چیزی که دیگه شما نیاز دارین برب سوت تقریبا به نظر ما که در پیسه فروخته میشه و قیمت برب سوت تقریبا $300 است. قیمت برب سوت تقریبا $300 است. از او خاطر بجای برب سوت که است بیشتر اوقات ما استفاده میکنیم از واسپس. از این استفاده میکنیم، از واسپ استفاده میکنیم و شما هم میتونید که از واسپ استفاده بکنید. اینجا باز هایپرلینک ماندگی است. این لینک است که شما میتونید از اینجا دانلود بکنین. دسکریپشن که است این لینک ما با شما میمانم و شما از دسکریپشن که است این لینک باز دیده میتونید. آی بی ام اپ سکن شما کار دارین و اچ پی وب انسپکت شما کار دارین. این مختلف کامرشل سافتویر هستن که شما نیاز دارین به خاطر ایتیکل هکینگ. ویدیو بازی است ما ویدیو بازی دیگه شما شریک میسازم